سلام خدمت شما و بینندگان عزیز و ارجمند. صدای ما رو میشنوید از رادیو اف ام. شد که لاله زارم لاله ها بیدارم و پیش روز که سال دیگه هم همین جوریه، همینه که باید زحمت بکشید. یالا برای مریض اینجا رو حتما ضبط کن. الو بچه برید اومد، نمیتونم بخور خندم میرون آقا. عطر گل و گندم داره میاره توی سینش جان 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 توی سینش جان جان جان. نوبهار است در آن کوش که خوشدل باشی، که بسی گل بدمد باز تو در گل باشی. من نگویم که کنون باک نشین و چه بنوش، که تو خود دانی اگر زیرک و عاقل باشی. در چمن هر ورقی دفتر حالی دگر است، حیف باشد که ز کار همه غافل باشی. همین الان با که قهری پشت گوشه بردار بهش زنگ بزن، حرفایی که تو دلت مونده بود الان تازه افتاده بهش بگو، خودت سبک کن، نذار فکر کنی که فراموش کردی. فرارسیدن نوروز باستان و آغاز بهار رو خدمت همه عزیزان تبریک میگم. امیدوارم سالی نیکو و پر از شادی و شادابی پیش رو داشته باشید. سال نوتون مبارک. سال نورم خدمت تمام هموطنان عزیزم تبریک میگم. امیدوارم که هیچ موقع راهتون به بیمارستان باز نشه، اما اگر که خدایی نکرده بیمارستان لازم شدیم، بیمارستان محب کوثر به نظرم بهترین انتخاب. سال نو رو خدمت شما و همکاران محترم تبریک عرض میکنم. ایشالله سالی پر نشاط و پر انرژی داشته باشید. عید نوروز رو به همه همکارانم توی بیمارستان محب کوثر تبریک عرض میکنم. یه جنگل ستاره داره جان جان، یه جنگل ستاره داره، یه جنگل ستاره داره جان جان، یه جنگل ستاره داره. سر اومد زمستون شکفته بهارون، گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون، گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون. عزیزان، سال نو رو برای همه شما با سلامتی و شادی و تندرستی آرزومندم. به همتون تبریک میگم، به امید سالی پربارتر از سالی که گذشت. جنگل دور صداش چشمه و یادش آهوی جنگل